از یک طرف شبیه نبی با ملاحت است، از یک طرف شبیه علی با عطوفت است، از یک طرف چو مادر سادات غرق نور، از یک طرف شبیه حسن با صلابت است. با این همه صفات جمال و جلالیش، درسی که از حسین گرفته شجاعت است. چشمش غضب ز حضرت عباس دارد و ابروی این پسر خود تیغ ولایت است. مثل علی اکبر ارباب قد رشید، مانند عم زینب خود با ابهت است. دست توسل همه انبیا به اوست، از بس که کار دست کریمش کرامت است. طاووس جنت آمده، طاووس جنت آمده زیباتر از همه آقای آسمانی و آقاتر از همه. او میرسد که عدل علی را بپا کند، او میرسد که عدل علی را بپا کند، درد طبیب های جهان را دوا کند. او میرسد که تربت مادر عیان شود، بعد از مدینه روی به کرب و بلا کند. دارم به روز آمدنش فکر می کنم، دارم به روز آمدنش فکر می کنم، وقتی برای فاطمه گنبد بنا کند. عیسی مسیح می رسد از قلب آسمان، وقتی عیسی مسیح می رسد از قلب آسمان، تا اینکه در نماز به او اقتدا کند. بر کعبه تکیه می زند و قصد کرده است، بر کعبه تکیه می زند و قصد کرده است با صوت حیدری همه من را صدا کند. ای کاش روز آمدنش بین آن همه ما را خودش برای سپاهش سوا کند. چون صاحب صفات جلالی حیدر است، او لایق عمامه سبز پیمبر است. آقای من تمامی جانها به دست توست، رمز عروج عالم بالا به دست توست. ای وارث تمام ذوات مقدسه، باران رود و چشمه و دریا به دست توست. ما غصه بهشت خدا را نمی خوریم وقتی کلید جنت الاعلا به دست توست. پرونده قبولی ما را رقم بزن، پرونده قبولی ما را رقم بزن، مهر قبول و جوهر و امضا به دست توست. هرگز زمین نخورده علم یبن الاسکری، هرگز زمین نخورده علم یبن الاسکری، روز ظهور پرچم سقا به دست توست. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. با نام یاد خداوند متعال، عرض سلام و وقت بخیری و عرض تبریک و تهنیت دارم محضر شریف شما بینندگان عزیز. فرا رسیدن میلاد موفور سرور حضرت حجت ثانی عشر امام زمان حضرت مهدی منتظر سلام الله علیه را انشاءالله که قلب‌هایتان در این روزها و شب‌های نورانی مملو از صفا و مهر و محبت و همچنین عشق و علاقه و انتظار به حضرت مهدی علیه السلام باشه. خوشحال هستیم که در این شب و روز نورانی و خجسته با تقدیم برنامه عارفانه در خدمتتان هستیم و انشاءالله که بتانیم با صحبت‌هایی که در این برنامه تقدیم شما می‌کنیم برگی بر معرفت خود افزوده باشیم، تا انشاءالله بتانیم در مسیر امام زمان علیه السلام و معرفت ایشان که حقیقت دین و عبودیت هم هست گام برداشته باشیم. یکی از مهمترین موضوعاتی که در مبحث مهدویت وجود داره اهمیت معرفت امام عصر علیه السلام هست و این سوال که اساساً چرا باید هر مسلمانی امام زمان علیه السلام را بشناسد. دعوت کردیم از کارشناس ارجمند و روحانی محترم فاضل ارجمندی که در عرصه مهدویت فعالیت‌های زیادی داشتن و ما در برنامه‌های متعدد و ویژه در برنامه موعود در اسلام در خدمتشان بودیم. امروز هم افتخار داریم در خدمتشان باشیم و
این سوال مهم را از ایشان بپرسیم. خدمت شما جناب استاد زکی عرض سلام داریم، خیلی خوش آمدین، وقت شریف شما بخیر، همچنین عرض تبریک داریم از شما. علیک السلام و رحمت الله، وقت شما هم ان شاء الله پر نور و بنده هم محضری شریف حضرت عالی و همکاران گرامی تان و بینندگان عزیز برنامه عارفانه عرض سلام و ادب دارم و میلاد مسعود منجی عالم بشریت یوسف زهرا گل زیبای نرگس را محضر شریف خودش امام عزیز و مهربان و محضر شریف همه عدالت خواهان جهان مظلومین عالم ستم دیدگان روی زمین و محضر شریف قلبهای عاشق و علاقمند به مهدی تبریک و تهنیت عرض میکنم. از خدای بزرگ خواستاریم که انشاءالله توفیق دیدار روی بیمانند و نورانی آن حضرت را به همه ما و شما نصیب کنه و توفیق سربازی آن امام عزیز را هم به ما عنایت کنه. آمین آمین. تشکر میکنم از حضور ارزشمند شما و دعای زیبایی که در تلیعه برنامه داشتین. صحبت ما انشاءالله درباره اهمیت معرفت امام زمان علیه السلام هست. میخواییم در واقع با روی کرده به ادله عقلیه و نقلیه بپردازیم، به این سوال مهم که اساساً چرا از نگاه دین باید امام زمان شناس باشیم. بفرمایید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین و الحمد لله رب العالمین. اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والناس واجعلنا من خير انصاره وعوانه. در رابطه با پاسخ به سوال حضرت عالی، اول یک دو تا پیش فرض یا مفروض رو عرض بکنیم. اینکه شناخت و تحصیل آگاهی پیرامون یک چیزی مقدمه تعامل با آن چیز هست، یعنی ما اگر بخوایم با یک چیزی، حالا چه فرد باشه چه غیر حتی فرد باشه، انسان هم نباشه، باز هم اگر بخوایم با او ارتباط مفید و سازندهی برقرار کنیم، باید او را در رابطه با او اطلاعاتی کسب بکنیم، آگاهی های حاصل بکنیم. و این از بدیهیات عقلی است، هیچ عاقل منکر این مسئله نمیتونه باشه. و ساختار وجودی انسان به این گونه هست که اگر تا چیزی را نشناسه با او ارتباط برقرار نمی کنه، تعامل نمی کنه، مخصوصا تعامل مثبت و سازنده نخواهد داشت. این یک پیشفرض که خب هیچ کس در این زمینه حرفی نداره. نکته دوم این است که ما بالاخره در این دنیا که آمدیم و زندگی می کنیم، هدفی برای زندگی ما در حقیقت امر وجود داره، یعنی ما با سمت اون هدف باید حرکت بکنیم. که خب دین و کتاب‌های آسمانی و اندیشمندان همه هدفی از این به اصطلاح زندگی را تکامل، رشد، ترقی و مقصد هم خدای بزرگ، یعنی حرکت و تکامل به سمت پروردگار یا به مقام قرب، بالاخره این است فلسفه زندگی انسان. با توجه به این فلسفه‌ای که برای زندگی انسان هست، خب ما باید به سمت کمال و ترقی و رشد حرکت بکنیم و جاده این حرکت هم شریعت و دین است. یعنی اگر ما بخوایم به خدا برسیم یا به سمت خدا بریم، باید از یک راه بریم، اون راه شریعت و دین. و اما تنها وجود راه و شریعت برای رسیدن به مقصد کافی نیست، یک قافله سالار لازم داریم. و قافله سالار کاروان رشد و سیر الی الله و تکامل به سوی حق امام و حجت خداست. و وقتی او قافله سالار هست، ما وقتی میتونیم در کاروان او باشیم یا با او همراه باشیم یا از او تبعیت بکنیم که او رو بشناسیم. اگر نشناسیم، این تعامل بین ما و بین اون قافله سالار ایجاد نمیشه، امکانش نیست. بله. پس باید ما امام و قافله سالار حرکتی به سوی خدا را بشناسیم.
تا در تبعیت از او و در اطاعت از او و در راهنمایی های او و در هدایت او به تعبیر به اثر این شناخت همراهی بکنیم، اطاعت کنیم، پیروی کنیم و دستورات او را یا به اصطلاح راهنمایی های او را به کار بگیریم. بله. پس بنابراین با توجه به جایگاهی که امام در طریق تکامل انسان ها به سوی هدف داره، این ما را از نظر عقلی ملزم میکنه به این که این چنین شخصیتی یا این چنین به اصطلاح هادی را که خداوند معرفی کرده ای را باید بشناسیم. بله. تا زمینه استفاده ما از این هادی و برخورداری ما از وجود او، از نورانیت او، از همه شؤونات حیاتی که خدای بزرگ برای حجت خود قرار داده، زمینه استفاده ما از اون فراهم شد. اگر این شناخت اتفاق نیفته، ما به اصطلاح نمیتونیم از وجود امام استفاده بکنیم. علم هدایت هست، راه نجات هست و در صورتی میتونیم زیر اون علم قرار بگیریم، اون علم را بشناسیم. پس ضرورت شناخت امام یکم چه از یک روی کرده با یک از بوده چنین چیزیست که البته خب در عرصه اجتماعی هم امام رهبری جامعه هست و مدیر جامعه هست، به سمت ترقی و رشد و کمال جامعه را هدایت میکنه. اونجا هم باز ما باید رهبر و امام و قافله سالار عرصه اجتماعی بشری را هم بشناسیم که از جانب خدا گماشته شده. درست. اما چیزی که اضافه میکنم بر این مطلب این است که مخصوصا در این عصر، یعنی عصری که بشر در بسیاری از ابعاد هم رشد و به اصطلاح رشدهای مادی و دنیایی و علمی کرده و در بخش از ابعاد هم به شدت به انحراف و تاریکی کشیده شده. بله. اینجا دیگه ما هیچ وسیله دیگری، حتی میتونیم بگیم شریعت و دین هم نمیتواند به اصطلاح در چنین فضای آشفته راه درست رو به ما نشان بده، مگر اینکه یک به اصطلاح مفسر و مبین که او همون جایگاه امام هست، همون شخصیت است به نام امام، او باید بیاید قافله کاروان رشد بشری را به سمت نیکی و درست هدایت بکنه و از گمراهی ها و تباهی ها نجات عنایت کنه. بسیار عالی. خدا خیرتون بده آقای زکی بزرگوار. حالا انشاءالله فرصت دیگر هم خواهیم داشت که برخی از ادله نقلی که در واقع در قرآن مجید و روایات معصومه علیهم السلام باشه اشارات کوتاهی داشته باشیم در بخش بعدی انشاءالله. از نمی بیننده از همراهی شما سیمانه تشکر میکنم. به اتفاق شما میان برنامه کوتاهی رو خواهیم دید و پس از نشر این میان برنامه گفتگوی تقدیم شما خواهد شد در رابطه با همین موضوع که با کارشناس دیگر مهدویت سفر ارجمند جناب استاد حسینی ساجدی تهیه دیده شده و این گفتگو هم تقدیم شما خواهد شد. انشاءالله باز میگردیم تا باز هم در کنار استاد معظم جناب آقای زکی و ادامه مباحث بپردازیم. همراه ما باشید. مجدداً عرض ارادت و احترام دارم خدمت شما بینندگان عزیز و همچنین مراتب تبریکی خود خدمت شما عزیزان بیننده و محبین حضرت مهدی سلام الله علیه تقدیم میکنیم. انشاءالله که قلب هایتان مالامال از محبت آن امام رؤوف باشه، امام بزرگواری که همه ما چشم به راه آمدن او هستیم تا انشاءالله با آمدنش زمین پر از عدل و داد بشه و انشاءالله بتونیم طعم زندگی را در این دنیا بچشیم و در سیر عبودیت من انشاءالله گام های استوار برداریم. خب در برنامه روز گذشته اگر خاطر شریفتان باشه بینندگان عزیز، صحبت ما درباره این بود که پرداختن به موضوع مهدویت، این که انسان وارد این بحث بشه، مطالعه داشته باشه، تحقیق داشته باشه و در واقع به تفقه برسه در مبحث مهدویت چه لزومی داره و چه جایگاهی داره، این مبحث پرداخته شد و مطالب ارزشمندی ما از دو کارشناس ارجمند جناب استاد زکی و جناب استاد حسینی ساجدی بهره مند شدیم. اما در برنامه امروز باز هم در رابطه با موضوع معرفت امام زمان علیه السلام میخواییم که از نقطه نظرات و صحبت ارزشمند فاضل ارجمند جناب استاد حسینی ساجدی بهره مند بشیم. باز هم تماس اسکایپی با ایشان داریم و
خدمت سرور معظم جناب استاد حسینی ساجدی عرض سلام داریم. انشالله که در حفظ خداوند متعال باشین و این روزهای پر از برکت و میمنت را به خوبی سپری بکنین. جناب استاد، بخوایم این سوال مطرح بکنیم در بخش نخست که معرفت امام زمان علیه السلام از دیدگاه عقل در واقع چه لزومی داره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم عجل ولیك الفرج. آن سفر کرده که صد قافله دل همراه اوست، هر کجا هست خدایا سلامت دارش. خدمت وجود پر خیر و نور حضرت بقیت الله الاعظم روحی له الفدا و شما بینندگان با کرامت و خدمت شما جناب استاد حسینی و دستاندرکاران این برنامه هم تبریک روز نیمه شعبان را دارم، هم عرض ارادت. سوالی که مطرح کردید اینه که حقیقتاً چرا باید امام را شناخت؟ از نگاه عقلانی اگر بخوایم بررسی بکنیم، عقلی را مورد بررسی قرار بدم که دین معرفی کرده. دین نسبت به وجود پر خیر و نور امام عصر باب بودن را مطرح میکنه، دروازه ورود به خدا. آیه 189 سوره مبارکه بقره خداوند میفرماید که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وقت البیوت من ابوابها. مردم وقتی که وارد خانه میشین از دروازه وارد بشین. انا مدینه العلم و علی بابها، همجور که امیر المؤمنین دروازه مدینه العلمی بود که مدینه العلم حضرت خاتم صلوات الله علیه و آله و سلم بود و زمانی ما میتونستیم به حضرت خاتم برسیم که از ناحیه امیرالمؤمنین برسیم. حضرت بقیت الله الاعظم روحی الله الفدا باب الله هست. بذار شما در بنهای اولیه زیارت آل یاسین خطاب به وجود نازنین امام عصر میگی السلام علیک یا باب الله، درود بر تو ای دروازه خدا. حالا که دین وقتی بر ما این را معرفی میکنه، عقل ما و بینش ما و استدلال ما و منطق ما به ما این دستور را میده که سود تو و منافع تو و منفعت تو در رسیدن به خدا این است که تو از مسیری بری که خدا تعیین کرده. خدا تعیین کرده. یک وقتی شبهه پیدا نشه که شیعه قائل به شرک، نه، اتفاقا هم این تفکر تفکر شیعیست، هم تفکر تفکر عزیزان اهل سنت ماست که ما حتما احتیاج داریم برای ارتباط با خدا از دروازه های ورود پیدا بکنیم که این دروازه را خود خدا تعیین کرد، خود خدا مشخص کرده. لذا وقتی شما از فیلتر مشخص شده عبور میکنید، وقتی از دروازه مشخص شده عبور میکنی به خدا میرسی. لذا ما همونجور که در جلسه قبل خدمت شما عرض کردم، برای رسیدن به توحید نگاه بکنید چقدر نگاه ما باید نگاه توحیدی باشه و از توحید بودن و وحدانیت پروردگار خارج نشیم. برای رسیدن به توحید از مسیری باید ورود پیدا بکنیم که خدا تعیین کرد. همونجور که خدا تعیین کرد فرمود بر آدم سجده بکنین، شیطان آمد گفت که خدا من بر غیر تو سجده نمی کنم. خدا فرمود من دارم تعیین میکنم، من دارم میگم. وقتی که خب از دستور خدا سرپیچی کرد، خطاب رسید که فإنک رجیم، دیگه برو، برو از کنار ما و از این نورانیت فاصله بگیر. عزیزان، سروران، برادران، خواهران، عقل و منطق و درایت حکم میکنه که از خدا تبعیت کنه. تبعیت از خدا دستور میده که از باب الله به من میرسید. باب الله وجود نازنین امام حی و امام حاضر. خدا خیرتون بده. در واقع پاسخ حضرت عالی تلفیقی از ادله عقلی و نقلی بود، چون استدلالات حضرت عالی در واقع اشاراتی بود به برخی از آیات
کریمه قرآن مجید و روایات معصومین علیهم السلام، به ویژه استدلال زیبایی که در قسمت باب الله بودن حضرت داشتین. با عنوان سوال آخر از منظر حضرت عالی این سوال داشته باشیم، نتایج این معرفت چیست؟ اگر ما در وادی معرفت امام زمان علیه السلام گام بگذاریم و انشاءالله خدای متعال هم این نور معرفت را در قلوب ما بتابانه، این معرفت در واقع چه نتایجی برای ما در دنیا و آخرت خواهد داشت؟ اولین نتیجه او امیده، امید، اینی که بدانی هست امامی که به عنوان ولی خدا قبول داری. یک جمله ای را بگم آقای حسینی، خدمت شما و بینندگان محترم برنامه وزین و عارفانه. او جمله اینه که سروران، اصلا برپایی جشن نیمه شعبان به عنوان تجلیل از یک زاد روز مشخص تنها نیست، بلکه جشن نیمه شعبان همین آثاری که شما گفتی باید مترتب بر او بشه. جشن نیمه شعبان یعنی بدانم امامم هست و بدانم چقدر این زیبا میشه اگر بهش برسم و بدانم این آیه زیبای سوره مبارکه انبیا را، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ولقد کتبنا فی الزبور من بعد الذکر ان الارض یرثها عبادی الصالحون، یک روزی این زمین به دست، فقط کلمه صالح نفرمود، جمع بست، به دست صالحین به ارث میرسد. صالحین کیا هستند؟ صالحین کسایی هستند که بر محور امام زمان خود را دارن تربیت میکنند و خود را در مسیر تربیت امام قرار میدن. آثار شناخت امام زمان اینه که بدانی و بفهمی در مسیر به سرانجام رسیدن این عالم در کنار امام زمانی. شناخت امام زمان تا به انجام وظائف رهنمون میکنه. اصلا یک جمله براتون بگم، شناخت امام زمان به من و تو میفهمانه چی شد در این عصر قرار گرفتیم، چی شد. یوم ندعو کل اناس به امامهم، جانم این آیه یک روزی انشاءالله بر پیشانی شما انشاءالله نقش نور خواهد داشت که یک روزی تو با امامت محشور میشی. شناخت امام من و تو را به موقعیت امروز و وظائف امروز و آماده بودن امروز و آماده بودن فردا میرسن. ما معتقدیم که ولو از دنیا اگر بریم میشه با رجعت برگردیم. حتی آمدن از حضرت امام صادق سلام الله علیه سوال کردن، خب حالا اگر امامت را شناختی در دوران غیبت، تلاشم کردی و امام تا تو زنده بودی ظهور نکرد، فرمود کان کل مقارع بین یدی رسول الله، اونقدر تو را به اوج میرسانه که گویا در رکاب پیغمبر خدا به شهادت رسیدی. شناخت امام زمان در یک جمله از حضرت وجود نازنین زین الساجدین و امام العابدین مشخصه که فرمود ان الغیبت عندهم بمنزله المشاهد. وقتی امامت را بشناسی گویا در محضر امامی، یا به تعبیر حضرت صادق علیه السلام مثل این است که کانم کمن کان مع القائم فی فسطاته، مثل اینه که در خیمه امام. شناخت امام از زیباترین آثارش که در نیمه شعبان باید به اوج برسه اینه که تو رو در محضر امام قرار میده، کنار امام قرار میده، به باور عمیق تو رو میرسه انشاءالله. بسیار استفاده بردیم سرور ارجمند جناب استاد حسینی ساجدی. برای حضرت عالی آرزوی سربلندی و موفقیت داریم، انشاءالله در حفظ خداوند متعال و در ذیل عنایات حضرت همواره موفق و پیروز باشید. ممنون، تشکر از لطف شما. نیمه شعبان در قلب و وجودتان همیشه بماند. اللهم اجل ولیک الفرج. تشکر میکنیم، خداوند به شما خیر و عافیت بده. انشاءالله بینندگان عزیز، از همراهی شما هم سیمانه تشکر میکنیم. مطالب ارزنده رو در این بخش الحمدلله فرا گرفتیم و انشاءالله بر معرفت ما افزوده شد. در بخش بعدی انشاءالله ادامه صحبت را با کارشناس محترم دیگر سرور ارجمند ما جناب استاد زکی خواهیم داشت. همراه ما باشید. از همراهیتان تشکر میکنم. عزیزان بیننده، با ادامه برنامه عارفانه در خدمتتان هستیم در این ایام خجسته و نورانی و صحبت ما درباره اهمیت
معرفت امام زمان علیه السلام هست. در روایتی نورانی از سید الشهدا ابا عبدالله الحسین علیه السلام نقل شده که زمانی که از ایشان پرسیده شد که معرفت الله چیست، حضرت این جمله نورانی را فرمودند که معرفت الله عبارت است از معرفت اهل کل زمان امام هم. معرفت خداوند همان معرفت امامی است که در هر زمانی وجود داره و باید هر مسلمانی این حجت خدا و نماینده خدا را بشناسه تا با شناخت او در واقع عبودیت و پرستش پروردگار متعال معنا پیدا بکنه. به دلیل اینکه تا انسان خداوند متعال را نشناخته عبادت او هم معنا نخواهد داشت. و اما در این قسمت از برنامه باسم صحبت خود را ادامه بدیم با سرور ارجمند جناب استاد زکی و ببینیم که چه ادله نقلی دیگری وجود دارد درباره اهمیت و وجوب معرفت امام زمان علیه السلام. و در ادامه انشاءالله به این سوال خواهیم پرداخت که چنانچه انسان موفق بشه به معرفت امام زمان علیه السلام، این معرفت چه نتایجی برای او خواهد داشت. اجازه در خدمتتون هستیم. در قسمت دلایل نقلی خب ما روایت خیلی زیادی داریم، فقط به یک روایت و یک آیه اشاره میکنیم انشاءالله که این بحث رو کافی باشه. روایتی است که مشهور است بین علمای اسلام، یعنی عمی از شیعیان و از برادران اهل سنت، در کتب روایی هر دو تا فرقه آمده و از جمله روایتی است که هیچ تردیدی در صدورش از پیامبر گرامی اسلام نیست. و اون روایت معروفی که من مات و لم یعرف امام زمانه مات میتتن جاهلیه، کسی که بمیرد و امام زمانش رو نشناسد به مرگ جاهلیت از دنیا رفته. که خب علما در تفسیر و تحلیل این روایت نکات خیلی ارزنده‌ای بیان کردن که ما خیلی خلاصه و مختصرش میکنیم که معرفت امام نور است، نور است که در قلب انسان تابیده میشه و به اثر این نوری که در قلب میتابد زندگی انسان روشن میشود. و وقتی زندگی روشن شد، زندگی روشن مرگ روشن را به دنبال و نتیجه خواهد داشت. اما اگر کسی امام زمانش رو نشناسه، یعنی قلبش از اون نور برخوردار نیست، قلبش تاریکه. وقتی قلبش تاریک بود، زندگی او تاریک خواهد بود. و وقتی زندگی او تاریک بود، نتیجه زندگی تاریک مرگ تاریک خواهد بود. که در این روایت به مرگ جاهلیت تعبیر شده، مرگی که در فضای آکنده از تاریکی ها، همون آیه مبارکه ای که در سوره بقره است، الله ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الی النور والذین کفروا اولیاءهم الطاغوت یخرجونهم من النور الی الظلمات. این ظلماتی که در این آیه مطرح است همون ظلمات جاهلیت است که در این روایت پیامبر گرامی اسلام مطرح. هر کسی این معرفت را حاصل کرد، اون ایمان را حاصل میکنه. همونطوری که حضرت علیم در اولی مطلب عرض کردین، در اولی هم برنامه، که ایمان سه تا پایه داره: ایمان به مبدا، ایمان به معاد، ایمان به نبوت و امامت. این سه تا پایه اساسی ایمان یک فرد رو تشکیل میده که ثمره و نتیجه این ایمان اون نور قلبی است. اصلا ایمان یعنی تابیدن از این اعتقاد نوری در قلب بتابه، این میشه ایمان. و کسی که امام زمانش رو نشناسه، که اون بخش سوم یا بعد سومی از ایمان هست، امام زمانش رو نشناخت بهش ایمان نمیاره. وقتی بهش ایمان نورد، اون نور در قلبش نمیتابه. من تا اینجا یک نکته هست، حالا این را عرض بکنم چون ممکنه در ذهن دوستان بیاد که اگر کسی به مبدا ایمان آورد، به معاد ایمان آورد، حالا چی اشکال داره اصلا به این پایه سوم که نبوت و امامت است ایمان نیاره؟ همون دوتا ایمان کافی است. جواب این است که نه، به هیچ ایمان کافی نیست. یعنی اصلا این ایمان روی دوتا پایه استوار نمیمونه. اون کسی که به پایه سوم ایمان نداشته باشه، اون پایه اول و پایه دومش ناقصه.
برسه. اصلا ایمانی کامل بر اون دو تا پایه اول حاصل نمیشه. معنای دیگرش اینه که اصلا پایه سوم است که کمال ایمانی به پایه اول و پایه دوم را در بر داره. اگر این پایه سوم نیاید اون دو تا پایه دیگه اصلا کامل نمیشه. گرچه اساس همون دو تاست ولی این تکمیل کننده اونهاست و تبدیل کنندهش به نور با این پایه سوم. به هر صورت پس بنابراین معرفت امام نوری است که در قلب تابیده میشه و در زندگی این نور جریان پیدا میکنه و فرجام مرگ نورانی خواهد داشت. اما اگر این معرفت حاصل نشود اون نور قلبی حاصل نمیشه، زندگی پر نور نخواهد بود، تاریک خواهد بود و مرگ اون وقت جاهلیت. در این زمینه یک آیه مبارکه ام خدمت شما عرض بکنم که پروردگار متعال میگه او من کان میتا فاحییناه و جعلنا له نورا یمشی به فی الناس کمن مثله فی الظلمات لیس بخارج منها. ترجمهش رو بخونم، میگه کسی را در نظر بگیرید که دل مرده بود، پس با معرفت و شناخت زنده اش کردیم و نوری به دستش میدهیم تا بین مردم راه درست را با آن پیدا کند و برود. آیا او مانند کسی است که گرفتاری تاریکی های اعتقادی و اخلاقی است و بیرون بیا هم نیست؟ یعنی عزم و اراده بیرون آمدن از این تاریکی را هم نداره. در همون یا ایها الذین آمنوا که الان الله ولی الذین آمنوا هم نکته رو گفتیم. پس بنابراین معرفت امام زندگی نورانی و حیات پر نور رو برای انسان به ثمر میاره. در رابطه با حضرت عالی هم سوال نمی کنین، ما جواب همینطوری میدیم که نتیجه و ثمره معرفت امام همونطوری که در بحث های دیگر هم مطرح کردیم، اولین نتیجهش برای هر کس قابل حصول هست و حتی میشه گفت یک امر تجربه شده است که هیچ تردیدی در آن نیست، بصیرت. بصیرت از نتایج بسیار ملموس و دمیده است از معرفت امام. بله. خیلی صمیمانه و خاضعانه در محضر شریف بینندگان محترم عرض میکنم که از این نور زیبا و متعالی محروم نباشیم. بصیرت نوری است که اگر فقط از شناخت و معرفت امام حاصل میشه. بله، عمل به گزاره های دینی، تقوا، پرهیزگاری، همه اینها هم یک نوری داره، یک نورانیت داره، اون بصیرت برای انسان حاصل میکنه. ولی بصیرتی که از شناخت امام برای انسان حاصل میشه نتیجه و ثمره کل بصیرت های دیگری است که از کل مجموعه به اصطلاح عمل به احکام دینی حاصل میشه. این بصیرت در این روزگار و در این فضای تاریک تنها چراغی است که ما را به وادی سلامتی و به وادی نجات میرسانه. کسی که در این عصر تاریک بصیرت نداره مطمئن باش در مردابها و گردابها و دلدلهای فساد، جهالت و گمراهی سقوط میکنه. خدا خیرتون بده. سبب ارجمند جناب استاد زکی، خیلی بهرمند شدیم از فرمایشات ارزنده حضرت عالی. انشاءالله که بتانیم در همین مسیر گام بگذاریم و تلاش بکنیم که معرفت خود را نسبت به حضرت ولی عصر علیه السلام که امام این زمان هست و شناخت و معرفت او واجب ترین کاری است بر هر مسلمان، انشاءالله در این مسیر موفق عمل بکنیم. امام صادق علیه السلام فرمودند که در زمان غیبت شما را توصیه میکنم به دعایی که مشهور است به دعای غریق، و انشاءالله همه ما این دعا را باید در همه اوقات به ویژه اوقاتی که در مزان استجابت دعا هست زمزمه بکنیم. یا الله و یا رحمان و یا رحیم، یا مقلب القلوب، ثبت قلبی علی دینک. تا دیدار آینده، خداوند حافظ و نگهدارتون.